بهترین جایگزین برای سیگار چیه؟ ویپ، پاد، آیکاس، برچسبای نیکوتینی، آدامسای نیکوتینی یا محصولاتی که هست توی داروخونه ها دارن میفروشن. اینا باعث میشه که من راحت‌تر سیگار رو ترک کنم، راحت‌تر این دوره ترک رو بگذرونم یا نه؟ این سوالیه که دائما بچه‌ها توی دایرکت اینستاگرام از من میپرسن و من توی این ویدیو میخوام به همتون جواب بدم. سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. خیلی خوش اومدین به روز 15 دوره TTAC Thinking Through About Cigarette، نحوه درست فکر کردن نسبت به سیگار. دوره‌ای که توش ما به اصلاح باورهای غلطی که داشتیم توی این سالهایی که داشتیم سیگار میکشیدیم میپردازیم و به همتون قول دادم که با اصلاح این طرز فکرها و عمل کردن به راهکارها، همون کلیدهای دوره، در انتهای دوره تبدیل میشیم به یه آدم غیر سیگاری شاد، آدمی که دیگه حس افسردگی، عصبانیت و محرومیت نسبت به سیگار نداره و راحت‌تر از اون چیزی که فکرشو بکنین سیگار رو میذارین کنار و از شرش خلاص میشین. موضوع امروز به شدت موضوع مهم و جذابیه. لطفاً تا انتهای ویدیو همراه من باشین. در انتهای ویدیو به نتایجی میرسیم که فوق‌العاده میتونه بهتون توی این مسیر کمک کنه. خب در ابتدای کار بیایم در مورد ویپ، پاد و آیکاسی که جدیداً مد شده صحبت بکنیم. ببینین دوستان، اینا محصولات جدیدیه که تولید شده و حتما در موردش میان بازاریابی‌های خیلی مرموزانه‌ای انجام میدن که بیان اینا رو جایگزین سیگار بکنن. سیگاری که 67% بزرگسالان دارن سیگار میکشن و 35.4% افراد زیر 18 سال الان سیگاری هن. خب این یه بازار فوق‌العاده است برای سازنده‌های این محصولات به شدت جذاب و جالب. و میان به شما میگن که آقا شما به جای سیگار میای ویپ میخری، پاد میخری، آیکاس میخری، کم کم حالا اگر ویپ و پاد بخری میای اون جویسی که داخل اون ویپت میریزی یا پادت میریزی رو کم کم نیکوتینشو کم میکنی و به مرور زمان شما دیگه کاملا ترک میکنی و هیچ نیازی حتی به این ویپ نداری، به اون سیگار هم نداری. ولی این چیزی که در ظاهر دارم به شما میگن و در واقعیت این شکلی نیست. من خودم تایمی که مصرف میکردم رفتم یه دونه ویپ خریدم، بعد از یه مدت پاد اومد توی بازار، رفتم پاد خریدم، گفتن پاد خیلی نزدیکتره به سیگار. اولین پادی که خریدم شاید بهتون بگم جزو اولین پادایی بود که اومد تو ایران. خب من اینو گرفتم و اون جویسشو گرفتم ریختم توش و یه مدت مصرف میکردم. 2 روز من سیگار نکشیدم با اینا. بعد از 2 روز گفتم اوه چی سیگار نمیشه، یه نخ سیگار روشن کردم، همزمان پاده رو میکشیدم، سیگار هم میکشیدم. این اتفاق برای خیلی از بچه‌هایی که من پیام میدن افتاده. شما با استفاده از این محصولات دوگانه سوز میشین بعد از یه مدت. این اولین عیب این محصولاته. جاهایی که نمیتونین سیگار بکشین میان از اینا میکشین، چون خوشبو طعم دهنتون رو خیلی عوض نمیکنه، مثل سیگار تلخ نیست. جایی هم که میتونین سیگار بکشین که خب هیچی حال سیگار رو نمیده بهتون دیگه، میرین شروع میکنین به سیگار کشیدنتون. دومین عیب این محصولات اینه که شما به شدت مصرف نیکوتینتون میره بالا و وابستگیتون به این محصولات به شدت زیاد میشه. چرا؟ چون شما وقتی میخوای سیگار بکشی خب نمیتونی مثلا وسط خونه نشستی سیگار بکشی یا تو کتابخونه بکشی یا توی مثلا حتی کلاس درس بعضن میرن از این ویپا میکشن. شما نمیتونی بری اونجا سیگار بکشی، مجبوری بری تو بالکن، تو تراس، تو خیابون یا مثلا تو حیاط خلوت شروع بکنی به سیگار کشیدن. یه نخ 2 نخ میکشی، برمیگردی میای تو خونت، حالا به ادامه زندگیت میرسی تا نیم ساعت دیگه 40 دقیقه دیگه بستگی به مصرفت، میری دوباره مثلا نخ بعدی تو میکشی. ولی وقتی شما ویپ و پاد میگیری دستت، همه جا میتونی بکشی چون بوی خاصی نداره. همینجوری دستت دائم داری اینو میکشی. درگیر یه کار که میشی به خودت داری میبینی 40 دقیقه است داری اینو میکشی. هیچ محدودیتی برای استفاده از این دستگاه نداری. پس مصرفت نسبت به تایمی که سیگار میکشیدی خب قطعاً بیشتر میشه و این واقعاً بده. مثلا شما تا دیروز داشتی مثلا 10 دوز نیکوتین وارد بدنت میکردی، الان این دوزه میرسه به 30 دوز، 40 دوز، 50 دوز و این فاجعه است. موضوع بعدی که هست ضررهای این محصولاته. کسایی که دارن تولید کننده این محصولاتن و بازاریابی میکنن براش نمیذارن شما از ضرراش مطلع بشین. برین انگلیسی سرچ بکنین ضررهای ویپ، ضررهای پاد، ضررهای آیکاس. شما با کشیدن ویپ و آیکاس ریهاتون آب میاره. وقتی ویپ میکشی انگار یه ماده تلخ داغ میپره تو ریت همش.
یا مثلا آیکاس. ببین شما وقتی سیگار میکشی یه بخشی از اون سیگار، بخشی از اون کاغذ سیگار، بخشی از اون قطران دود میشه میره تو آسمون. شما همشو که دائم نمیکشی تمومشه بره که، ولی وقتی آیکاس میکشی کل اون سیگاری که میای میذاری توی آیکاس تمامش وارد ریت میشه، هیچ دودی ازش در نمیاد که. دقت کردین بهش؟ و هزاران ضرری که شناخته شده و نشده و میتونین برین سرچ بکنین، انگلیسی سرچ بکنین، چون نسخه ایرانیش نیست، سایت ایرانی نمیزنن برای اینکه فروششون کمتر میشه. سایت های خارجی چک کنید ریخته همینجوری. و حالا بحث استفاده از چسبای نیکوتینی، آدامسای نیکوتینی و هر جایگزینی که بخواد جایگزین سیگار بشه. دوستان شما با استفاده از این محصولات داری نیکوتین رو وارد بدنت میکنی. همچنان شما وقتی از نیکوتین خلاص میشی که این نیکوتین دیگه وارد بدنت نشه. شما هدفت اینه که سیگار رو ترک کنی، وابستگی تو نسبت به نیکوتین که ما ثابت کردیم که ما همه معتاد به نیکوتین هستیم رو از دست بدی و راحت شی. حالا شما هی میای دائم داری این دوزه رو به خودت وارد میکنی، با آدامسا، با برچسبا، با ویپ، پاد، آیکاس. شما داری نیکوتینی رو وارد بدنت میکنی که تا اینجای دوره ما کاملا اینو بررسی کردیم که آقا تأثیرات نیکوتین روی بدن شما به شدت خفیفه، در حدی که ببینید شما ظرف 8 ساعت که استفاده از سیگار نمیکنین و این هر شب هم داره اتفاق میفته زمان خوابتون، 97% اون نیکوتین از بدنتون خارج میشه و فقط 3% میمونه. و بعد از 3 روز استفاده نکردن سیگار 100% نیکوتین از بدنتون خارج میشه و بدنتون دیگه هیچ وابستگی به نیکوتین نداره. خب شما چرا باید برای ترک ماده‌ای که انقدر تأثیراتش خفیفه بیاین برین از محصولات دیگه استفاده کنین و حالا این بازه 3 روزه رو بیاین کشش بدین بکنینش 3 ماه که معمولاً برچسبای نیکوتینی و آدامسای نیکوتینی دوره مصرفشون 3 ماه هست. اصلا منطقی نیست. شما 3 روزه میتونی به اینجا برسی، چرا باید 3 ماه طولش بدی؟ چرا باید ریسک ترک سیگار رو از 3 روز به 3 ماه برسونیش؟ دوستان حقیقت اینه که شما هیچ چیز رو نباید بیاین جایگزین سیگار بکنین، چون شما وقتی میان چیزی رو جایگزین سیگار میکنین دارین این باور رو توی ذهنتون رشد میدین که من با ترک کردن سیگار چیزی رو از دست میدم که باید برای اون چیزی که از دست دادم یک چیز دیگر رو جایگزینش کنم، در حالی که خود سیگار کشیدنه که خلأ اصلی زندگی ما در زمانیه که داریم مصرف میکنیم سیگارو. و با ترک سیگار این خلأ از بین میره. خلایی که توی زندگی ما سیگاریا هست ولی تو زندگی یه آدم غیر سیگاری اصلا نیست، وجود نداره و ما قراره تبدیل به اون آدم غیر سیگاری بشیم و این خلأ رو از بین ببریم و کامل بشیم. چرا باید بیایم چیزی جایگزینش کنیم؟ دوستان سیگار کشیدن خودش یک بیماریه. شما برای اینکه از یه بیماری خلاص بشی نباید بیای یه بیماری دیگه جایگزینش بکنی. شما مثلا آنفولانزا داری، آنفولانزات خوب میشه، خب راحت میشی دیگه. حالا نمیای بگی حالا من آنفولانزامو جایگزین میکنم مثلا با آبل مرغوم. خب همچین اتفاقی قطعا نمیفته. دوستان ما عادت به سیگار نداریم که بیایم چیزی جایگزینش کنیم. ما معتاد به نیکوتینیم، ما معتاد به سمی مثل نیکوتینیم. شما چرا باید بیای جایگزین سم نیکوتین سم دیگه ای رو بکنی؟ اصلا جایگزین کردن سم منطقیه؟ معلومه منطقی نیست. شما هیچ نیازی به جایگزین ندارین و اگر این کارو بکنین مسیر رو اشتباه رفتین کلا. جایگزین کردن هر موضوعی، هر چیزی، اصلا تخمه، آدامس، شکلات، آب نبات، هر چیزی رو شما وقتی جایگزین سیگار میکنی 2 تا موضوع اتفاق میفته که به شدت مخربه و جلوگیری میکنه از ترک کردنت و ترک کردن رو سخت میکنه برات. این 2 تا موضوع چیه؟ یک، اینکه شما جایگاه سیگار رو حفظ میکنین، توی اون جایگاه والایی که توی مغزتون هست حفظش میکنین و میگین این سیگار انقدر برای من بزرگه که من در نهایت در بهترین حالت میتونم فقط یه چیزی جایگزینش کنم، نمیتونم کلا بذارمش کنار. ما هدفمون اینه که اون سیگار رو از اون جایگاه بیاریم پایین و بشناسیمش و بدونیم که آقا تأثیراتش به شدت خفیفه. اینا اصلای دوره ما بود.
دومین موضوع که مهمترین موضوع اینه که شما وقتی میای چیزی رو جایگزین سیگار میکنی، داری به باورهای غلطی که سالهای سال که سیگار میکشیدی توی مغزت رشد کرده، داری اینها رو نگه میداری سر جاشون. این فکر ناخودآگاه توی ذهنت میاد که آقا من با ترک کردن سیگار یه سری موضوعات از دست میدم، آرامشم به هم میریزه، عصبی میشم، پرخاشگر میشم. برای اینکه این اتفاقا نیفته باید بیام یه چیزی رو جایگزینش کنم حتما. در حالی که اینجوری نیست. سیگار هیچ چیزی به ما نمیده. اگر سیگار چیزی به ما میداد، اگر سیگار باعث موضوع مثبتی توی بدن ما میشد، اون موضوع رو بولد میکردن، جوری توی چشم ما میکردن که دیگه همه سیگار بکشن. کل ساعت شهر میشد پر از بیلبوردهای مربوط به فایده های سیگار. سیگار هیچ فایده ای نداره. اگر داشت شما زنگ میزدی به شرکت دخانیات میگفتی در مورد فواید سیگار به من بگو، یارو برات لیست میکرد فوایدو. ولی خب چون فایده ای نداره، اگر این کار انجام بدید لال میشه طرف پشت تلفن. شما با ترک کردن سیگار غول کوچیک نیکوتین رو زنده نگه میدارین و مادامی که این غول کوچیک زنده باشه، غول بزرگ که ضمیر ناخودآگاه ماه، که ناخودای زندگی ماست، رو زنده نگه میدارین. اون هوس سیگاره هست، اون زنده نگهش میدارین. حالا اومدین یه چیز جایگزینش کردین که در نهایت به هیچ وجه موفق نخواهین شد و دوباره برمیگردین به سیگار، چون مغز شما سالهای سالی که سیگاری بودی جذب نیکوتین رو با کشیدن سیگار تداعی کرده برای خودش. و مادامی که شما داری نیکوتین وارد بدنت میکنی، ولع سیگاره هست. اکثر سیگاریا، شاید شمایی هم که الان داری حرف منو میشنوی، توی کشوی خونت یه دونه ویپ حداقل هست، یه دونه پاد حداقل هست که انداختیش کنار و دوباره شروع کردی به سیگار کشیدنت. دوستان، سیگار جایگزین نداره. توی جلسه قبلی گفتیم سیگار کم کردن هم نداره. توی جلسه قبلش هم گفتیم که سیگار رو شما نمیتونین با روش اراده ترک بکنین. وقتی شما از جایگزین‌ها استفاده می‌کنین، مسائلی توی مغزتون ایجاد میشه که دوباره ترکتون میشه به روش ارادی. چون شما ولع سیگار رو داری، هی با ارادت می‌خوای ولع رو بذاری کنار، با این یکی رو مصرف کنی، هی می‌خواد این اتفاق بیفته و نتیجه خوبی نخواهد داشت و فقط باعث میشه یه مدت خودتون رو سرگرم کنین و دوباره برگردین به پله اولتون که همون سیگار کشیدنتونه. راه ترک کردن و خلاصی شما از بند سیگار همین دوره‌ایه که توش دارید شرکت میکنید و دارید ازش نتیجه هم میگیرین. اینو بهتون قول میدم که در انتهای این دوره پاک میشین. روز 21 این دوره آخرین نفس سیگارتون رو میکشین و خواهش میکنم ازتون که سمت جایگزین‌های سیگار به هیچ وجه نرید، چون این جایگزین‌ها ترک سیگار رو براتون آسان نمیکنن، بلکه سخت ترش میکنن. لطفاً این ویدیو رو بفرستین برای بچه‌هایی که میدونین سیگار میکشن، از سیگار کشیدنشون راضی نیستن و دنبال راهی هم برای ترک کردن. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، لطفاً کامنت بذارین، هر موضوعی که توی مغزتون هست کامنت بذارین، جوابتون رو تک تک خودم میدم. این کارا باعث میشه این ویدیو بیشتر شیر بشه، افراد بیشتری که شاید نیاز دارن به ترک کردن سیگار پیدا کنن و به جمعمون بپیوندن و قطعاً انرژی خوبی که از سلامتی اونا ساطع میشه توی طبیعت، توی زندگی شما هم تأثیرش خواهد گذاشت. ممنون از همراهیتون، ممنون از وقتی که گذاشتین، ممنون از حمایت هاتون. به امید سلامتی همه مردم جهان، مخلص.